مقام محترم معاونیت اداری ریاست الوزراء کالی تشریف ندارند و همچنان مقام محترم معاونیت سیاسی ریاست الوزراء هر دویشان تشریف ندارند، رفتن بخیر باشن و بسلامت باشن. اعضای نهایت محترم کابینه، علمای کرام، مجاهدین دلیر و سربکف، اساتید محترم و کادرهای علمی، اهل رسانه ها و مطبوعات و حاضرین گرامی، اعضای محترم سکتور خصوصی و اتاقها، محترم مومن صاحب، کمینزاده صاحب، خان محمد فروتن صاحب، حاجی شیرین آقای سخی صاحب و حاجی الکوزی صاحب و دیپلمات های کشورهای همسایه و دوست، و همه ایتان السلام علیکم و رحمت الله و برکات. در نخست از دستندرکاران وزارت محترم کار امور اجتماعی و سایر اداراتی که در تدویر کنفرانس ملی کار همکاری نمودند، ابراز امتنان نموده و برگزاری آن را در شرایط کنونی یک امر مبرم و ضروری برای تشخیص و ایجاد فرصت‌های کاری در کشور می‌پنداریم. قسمی که می‌دانیم اشتغال‌زایی یکی از فاکتورهای کلیدی در کاهش فقر و بهبود شرایط اقتصادی و اجتماعی جامعه بوده و از این که امروز افغانستان از امنیت سرتاسری، حاکمیت مطلق، اصول و نظام شرعی برخوردار بوده و پروژه های انکشافی نیز در سراسر کشور ادامه دارد، بنابراین امارت اسلامی من حیث یک نظام مسئول همورا تلاش نموده است تا با تطبیق پالیسی های مؤثر اقتصادی و تعمیل برنامه های حمایت از تولیدات داخلی، سکتور خصوصی و تشبثات زمینه بیشتر اشتغال زایی را فراهم سازد. خوشحال هستم که امروز در این کنفرانس مهم اشتراک و پیرامون امر مهم و اساسی کشور بحث و تبادل نظر می نماییم. حضار گرامی، وزارت صنعت و تجارت من حیث نهاد تنظیم کننده امور تجارت، حامی رشد تولیدات داخلی، انکشاف صادرات، جلب سرمایه گذاری های داخلی و خارجی، ایجاد و حمایت از تشبثات مختلف در سطح کشور، مسبب کارآفرینی و اشتغالزایی برای نیروی کار بوده و مطابق با اصول کاری اقدامات لازمه را اتخاذ و با برنامه های سنجیده شده روند مربوط به رشد صنعت و تجارت را بر روی کارت‌ها و پلان‌های مطروحه همورا در نظر گرفته و به آن توجه نموده است. این وزارت با پیروی از پالیسی های اقتصادی محور امارت اسلامی افغانستان، حمایت از سکتور خصوصی را جهت ایجاد فرصت های شغلی در اولویت برنامه های خود قرار داده است. حضار گرامی، وزارت صنعت و تجارت در هماهنگی و همکاری با سایر وزارت های سکتوری اهداف استراتژیک برای ایجاد فرصت های شغلی را از طریق انکشاف و احداث پارک های صنعتی، جلب و جذب سرمایه گذاری های داخلی و خارجی، برگزاری نمایشگاه های تولیدات و محصولات افغانستان در داخل و خارج از کشور، ایجاد صندوق حمایت از سکتور خصوصی، انکشاف زنجیره ارزش، ایجاد کمیته ملی امور بنادر و فراهمسازی تسهیلات لازم در امور ترانزیتی، ایجاد و فعال نمودن چتر واحد طی مراحل اسناد صادراتی، توزیع جوازنامه ها، طرح ایجاد زون پروسس صادرات، تحکیم و گسترش روابط تجارتی خوب با کشورهای همسایه، منطقه و جهان از جمله مواردی هستند که زمینه حمایت و رشد سکتور خصوصی و اشتغال زایی از طریق آن را فراهم می سازد. وزارت صنعت و تجارت در ساحات کاری خود مجموعاً 31 سند اصولی دارد. همه اسناد اصولی در داخل وزارت بازنگری گردیده و در مراحل مختلف قرار دارد. خوشبختانه 4 تا
طرح قوانین و یک طرح مقرره ای که تاثیر مستقیم بالای سطح اشتغال زایی در کشور دارد به مرحله نهایی رسیده و به کمیسیون مربوطه به مقام عالی رهبری امارت اسلامی افغانستان ارسال شده است. حضار گرامی، وزارت صنعت و تجارت با کار و تلاش های شبان روزی توانسته است با وجود چالش ها، تحریم ها و محدودیت های موجود الحمدلله به پیشرفت ها و دستاورت های چشمگیر دست یابد که مختصراً با آن پرداخته می شود. صدور جواز به حدود 1000 شرکت صنعتی از وزارت صنعت و تجارت تنها در بخش صنعت، تنها در بخش تولیدات. بلند بردن سطح خودکفایی در اقلام تولیدی از 48 قلم به 133 قلم. ایجاد 10,000 فرصت های شغلی جدید از طریق فعال شدن فابریکات جدید. افزایش تولید در کالاهای مشابه و کاهش در کالاهای وارداتی، کاهش در قیمت کالاهای تولیدی و توجه به بلند بردن کیفیت. افزایش بیش از 75% در واردات مواد خام مورد نیاز فابریکات نسبت به 3 ماه گذشته. مواد خام به فابریکات داده میشه به خاطر تولیدات و الحمدلله سال به سال هم ماشینالات اضافه میشه و همچنان تولیدات. توسعه روابط نزدیک و مؤثر با شرکای تجاری افغانستان، ایجاد و حمایت از مسیرهای متعدد برای تجارت بین ملی، بالا بردن معیارهای محصولات افغانی، هماهنگی و همکاری نزدیک با کشورهای منطقه باعث افزایش حجم و ارزش ترانزیت گردیده که در نتیجه افغانستان را به مسیر امن ترانزیتی مبدل نموده است که موارد متذکره فوق تاثیر مثبت مستقیم و غیر مستقیم بالای اشتغال زایی و فرصتهای کاری در کشور داشته است. برنامه های آینده وزارت صنعت و تجارت جهت رشد و توسعه اقتصاد کشور برنامه های مؤثر و مفید را طرح و در نظر دارد که با عملی نمودن آن زمینه کار و اشتغال برای هموطنان عزیز مساعد گردد. برنامه های اهم این وزارت برای آینده شامل انکشاف پارک های صنعتی موجود، احداث پارک های صنعتی جدید، ایجاد زون های خاص اقتصادی، ایجاد زون های پروسس صادراتی، ایجاد مراکز تولید و تجارتی تشبثات، معیاری سازی تولیدات داخلی، نظارت از کیفیت اقلام و وارداتی و تحکیم روابط تجارتی با کشورهای همسایه، منطقه و جهان می باشد که در صورت تطبیق برنامه های فوق ذکر وزارت صنعت و تجارت در 5 سال آینده به همکاری سکتور خصوصی برای بیشتر از 500,000 تن از هموطنان زمینه اشتغال را فراهم خواهد کرد. در مجالس قبلی که داشتیم بلندترین آماری است الحمدلله که وزارت صنعت و تجارت تعهد کرده و بعد از روی یک سلسله موضوعات است که ما انشاءالله رویش بحث میکنیم در همکاری با تمام نهادهای اماراتی و همچنان در همکاری با سکتور خصوصی ما. ضمن این وزارت با تقدیر و تشکر از حمایت ها و همکاری های همه جانبه ادارات زیربط خواهان توجه بیشتر آنها می باشد تا برنامه های فوق ذکر را تطبیق و تعهد و خیش مبنی برای ایجاد زمینه های اشتغال برای 500,000 تن را عملی نماید. قسمی که جناب وزیر صاحب معدن و پترولیم عرض کردن، واقعیت اگر ما مواد خام ما را به کشورها صادر میکنیم و مواد خام میگانه برنامه ای است از برنامه های سکتور خصوصی و وزارت صنعت و تجارت که باید زنجیره های ارزش ازی مکمل شوه، هم زنجیره تولیدش هم زنجیره صادرات ازی، بعد از این ما ای را باید روان کنیم. از این جمله واقعیت که دو قلم بسیار مهمه که ما بسیار با اهمیت داریم. یکی مسائل سوبستون است که ما خواهش میکنیم از تمام سکتور خصوصی ما، از هم از کسایی که در معدن تولیدات دارند و هم کسایی که فابریکه دارند، تمام زنجیره ارزش از این مکمل بسازند. بعد از این زمان شبه که ما ای را سوبستون ما تقریبا در بیشتر از 110 قلم استفاده میشه، جمله در جمله کالاها است، کاسمتیک است و غیره. برنامه‌ای است که باید ایره ما ان شاء الله در روزهای نزدیک و
و در سالهای نزدیک مد نظر داریم و به امید خدا که ما زمینه کار از طریق زنجیره ارزش ما خیلی اضافه بسازیم و همچنان در بخش زغال است، همچنان در بخش برنامه های دیگه که داریم. توجه خاص و همکاری بیشتر از قبل وزارت محترم مالیه در تطبیق برنامه های وزارت صنعت و تجارت، یک سلسله برنامه‌ای است که باید همراه ما وزارت محترم مالیه باید همکاری داشته باشه، گرد پتاوان کیگی و ضرورت و نیازمندی بیایی است که ما بتانیم به امید خدا در سالهای آینده تماما فابریکایی که از طرف شیخ صاحب برای ما منظور شده یسیر هم آباد بسازیم و هم زمینه ازیر بسازیم به سکتور خصوصی ما ایر توضیح کنیم. امروز به صدها شرکت است، از جرمنی چندین شرکت است بر ما مراجعه کرده، از امارات عربی بسیار شرکت های بزرگ است، همچنان از ترکیه شرکت های هستند که واقعیت میخواهند در افغانستان، افغان های هستند که خودشان از مسافرت تنگ آورده ای هستند در وطنشان، میخواهند که سرمایه گذاری های بزرگ داشته باشند در هر برنامه هایشان. میخواهیم که همراه ما همکاری جدی باشد. جهت تطبیق بهتر و به موقع برنامه های وزارت صنعت و تجارت و استفاده مؤثر از امکانات نهادهای کمک کننده، تماما برنامه های نهادهای تمویل کننده ای که در ساحه کاری وزارت صنعت و تجارت تطبیق می گردد باید در هماهنگی و مشوره کامل وزارت صنعت و تجارت طرح و تطبیق گردد. البته در روزهای قبل دو هتری بود جناب وزیر صاحب محترم خارجه حضور دارند، یکی از برنامه های مهمشان مسئله سکتور خصوصی و مسئله ظرفیت سازی به سکتور خصوصی بود. البته من خواهش ما از نهادهای بین المللی، از کشورهای دوست، از برادران همی است که اقلا نمی قدر نشوه که زخم در سر و ملهم در پا. ما باید جایی را باید ما تمویل بکنیم که حقیقتا اشتغال زایی است. ما جایی باید تمویل بکنیم که حقیقتا نیازمندی مردم است. ما جایی را باید تمویل بکنیم که نیاز به مردم به نیاز مبرم مردم است. چند روز پیش اگر اکس برای ما روان کردن یک کسی 50,000 از طریق ما 50,000 دلار پروژه داشت، وقتی که تیمای ما رفت به خاطر سروی دیدیم که یک چند دانه از دولچه های وضو کردنی و همین چیزها به خاطر حجم بزرگ داره یا را خریداری کردن و یا را میدین به کسایی که مثال متشبس هستند یا سکتور خصوصی هستند. لطفا خواهش ما این است که ما باید وزارت های مربوطه خصوصا در برنامه هایی که ما داریم وزارت صنعت و تجارت در هماهنگی داشته باشند تا بتانیم تعهدی که امرای UNDP ما کردیم تا بتانیم ما زمینه بیشتر اشتغال زایی را انشاءالله فراهم سازیم و موثرتر بسازیم. و همه دوستان معلوم است که در حکومت های قبلی وقتی که پروژه می بود، وقتی که کمک ها می بود، این را فقط می فکر می کردن که حق مسلم شخصی خود ماست، در غیر از اینکه 20%، 25% از طرف نهادهای کمک کننده برایشان به خاطر امو مسائل اداریشون مقرر شده است و دیگه همه کوشش میکردن که همیشه به خود مصرف کنن یا به بچه کاکای خود مصرف کنن و به کس دیگه. یگانه مرجع تطبیق کننده امارت است که الحمدلله میتونه کمک های داخلی و خارجی را موثرتر کمک بکنه و همکاری بکنه که موثر باشن. صادرات مواد خام باید در حد صورت گیرد که برنامه های حمایت از ایجاد شغل، مؤثر ساختن ارزش زنجیره تولیدات، زنجیره ارزش صادرات و صنعتی سازی کشور را متاثر نسازد. در صورتی که ما بسیار نیازمند به بودجه داریم، واقعیت اگر امکانات از این باشد که ما بتانیم تماما تولیدات معدنی ما را در حدودی که ما تماما زنجیره های ارزش در داخل کشور مهیا بسازیم، از A تو Z تمام پروسسش در داخل افغانستان باید بکنیم، بعد از این ما صادرات داشته باشیم یا از مواد خام از این ضرورت باشه که در وطن ما خود ما استفاده بکنیم، در صورت از این جای کار آفرینی است الحمدلله. و قسمی که جناب محترم وزیر صاحب زراعت حضور دارند در هماهنگی ما به قسم سکتوری تماما تولیدات داخل ما را ما حمایت کردیم. البته سکتور پرنده پروری را مشترک کمیسیون اقتصادی نهادهای مربوط حمایت کرد. الحمدلله ایجا جناب صدر اعظم صاحب حضور دارند، وزیر صاحب حضور دارند. الحمدلله این روز ما شاهد از هستیم که به صدها هزار نفر در سکتور پرنده پروری کار میکنند.
و در قدم دوم ما کوشش کردیم که سکتور قالین هم حمایت کنیم. امروز هر کسی که اگر لافی میزنه جای خودش است، ولیکن الحمدلله با حمایت ما امروز بیشتر و کمتر از 1 میلیون انسان در سکتور قالین بافی که اتحادیش فعلا فعالترین اتحادی است الحمدلله کار میکنن. و همچنان سکتور دامپروری است که در حمایت امو تمام نهادهای زیربط کشور است الحمدلله. من یقین دارم که شاید به میلیون ها انسان در این سکتور هم برنامه ریزی شد و جای کار آفرینی شد. و در توزیع زمین به خاطر مواد خام، در توزیع زمین آسانی به خاطر فابریکات، انشاءالله همراه وزارت محترم زراعت ما هماهنگ هستیم و امید خدا با امید از اینکه انشاءالله ما بتانیم بیشتر جای کار آفرینی و تمام اندامو امو مواد خام تا پخته ای که است در داخل کشور ما باید ما تولید کنیم. تشخیص و ایجاد فرصت‌های جدید کاری مطابق معیارهای بین‌المللی و ضروریات افغانستان با در نظر داشت پالیسی‌های امارات اسلامی افغانستان، ایجاد و تقویت مراکز ظرفیت‌سازی مطابق معیارهای جدید پیشرفته و کامپیوتری با در نظر داشت حقوق ماهانه مستفیدین از طریق تمویل کنندگان. یک مؤسسه داخل رفتم، جناب عمری صاحب خودشان حضور دارند اینجا، یکی از برنامه‌های مهمشان باعث باشه تقریبا 260,000 سافتویر بود که تماما از تیاره سازی تا سوزن سازی در داخلش بود. ما خواهش میکنیم که باید اونمون برنامه هایی که مطابق برنامه های بین المللی و عصری است امور در تمام آموزشگاه ها و پرورشگاه هایی که دارند و مؤثر بسازند، تطبیق بکنند، عملی بکنند، ولو با قیمت زیاد هم میباشه که حقیقتا این یک ضرورت مبرم است. از این که ما بیایم کپاسیتی بیلدینگ به خاطر چند خانم و عکس بگیریم، از اینکه ما بیایم ترنینگ های به جای بسازیم، از اینکه تنها منحصر به عکس باشه. امارات اسلامی الحمدلله خودش مسئول است و امارات اسلامی الحمدلله تمام برنامه های مدون خود داره، تطبیق میکنه و انشاءالله و کپاسیتی بیلدینگ هم خودشان جور کرده میتونه. هر برنامه ای که موثرتر است انشاءالله در حدود از این ما داریم که انشاءالله ای را حمایت بکنیم. و همچنان در اخیر از مسئولین محترم وزارت کار امور اجتماعی و ادارات همکاری که در تدویر و ترتیب این برنامه دست اندر کار بودند ابراز امتنان و سپاسگزاری نموده. امیدوار هستیم که تا تمام ادارات زیربط مسئولیت های خویش را در ارتباط به ایجاد اشتغال و فرصت های کاری برای از بین بردن فقر و بیکاری در کشور ادا نموده و یک بار دیگر متعهد به همکاری ها همه جانبه در این زمینه می باشیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکات. و الحمدلله ما وزارت صنعت و تجارت بزرگترین آماری است که 550,000 بالاتر یا کمتر تعهد کرده در 5 سال آینده انشاءالله جای کارآفرینی میکنه. جزاکم الله. السلام علیکم و رحمت الله.